درخشان گوهر دلها محمد، یگانه سرور دنیا محمد، حبیب حق و محبوب دل ما، جهان را رهبر و آقا محمد. محمد آن گل پاک و مطهر، جمالش از همه گلها فراتر. گل از نام محمد شرم دارد، جهان را کرده چون نامش متمعطر. محمد شهسوار ملک ایمان، رسول مهربان دلسوز انسان. بدل کرد آن که صحرای جهالت، به بستان سراسر لطف قرآن. محمد رهنمای دشمن و دوست، غمین از بهر هر نوع بشر اوست. بشر حیران اخلاق نکویش، زمان تشنه آن خلق خویش. بشیر مومنان و اهل دین بود، نذیر کافران و مشرکین بود. ره سمز سعادت را نشان داد، همان که صادق الوعد و امین بود. نسیم دلگشای چون وزان شد، یتیم مکه آقای جهان شد. یتیم مکه آقای جهان شد. به لطف کردگار آفرینش، پیامش ماندگار و جاودان شد. پیامش ماندگار و جاودان شد. محمد را همه دنیا فدایش، سراپای وجود ما فدایش. دل و جان برده از زیبای هستی، هزاران جان و دل یک جا فدایش. هزاران جان و دل یک جا فدایش. هزاران جان و دل یک جا فدایش.